اما اینطور نیست که شما نمیدانید. قبلا موفقیت دیده بود در این 4 یا 5 سال. مثل اینکه قبلا ندیده بودمش نیست. این را میگویم زیرا باید روی پروژه‌های قبلی کار کنم. سالهای اولیه سفر شما میخواهم در مورد آنها صحبت کنم. در حافظه شما اینطور است که میدانید از چه چیزی گذشته است. مانند فراموش شده یا نه اصلا اینطور نیست. گذشته و فراموش نشده است. من هنوز همه چیز را در مورد آن به یاد دارم. و سفر فراموش نشدنی که نمیتوانید فراموش کنید. در آن زمان هر موفقیتی که به دست آوردم و انجام دادم همان بود. فراموش نشدنی و همچنین مشکلاتی که با آن روبرو شدم. ما کار کردیم. در حین کار با مشکلاتی مواجه بودیم که آنها کمتر بودند، اما من در واقع کمی زودتر موفق شدم. اما سخت کوشی قرار بود بدون توجه به نتیجه وارد شود. موفقیت یا عدم موفقیت یا مقداری که قبلا انجام دادم. اگر می‌خواهید چند نقطه عطف شغلی خود را تعریف کنید که در سطح شخصی فکر می‌کنید به شما کمک زیادی کرده است و به شما کمک کرد تا شغل خود را پیش ببرید.